بسم الله الرحمن الرحیم افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی الهی انطقنی بالهدی و الهمنی التقوی. هدیه پیشگاه حضرت رضا سلام الله علیه، صلواتی مرحمت کنید. بیام جلوتر. عرض میکنم محضر شما که با این عنوان وسیعی که محضر شما هستیم، یعنی جریان‌های افراطی، بنده فکر کردم اگر بخوام با این عنوان کلی برسم ممکنه عزیزان فرصتشون و وقتشون به هدر بره. لذا عرائضم رو دستبندی میکنم و وارد چند مصداق میشم. در ورودیه بحث با توجه به اینکه جریان‌های انحرافی و افراطی و تحجرگرایی در کل جهان اسلام مد نظر هست، من انشاءالله چند شباهت و چند افتراقی که بین این جریان‌ها در شیعه و بیرون از شیعه هست و خدمتتون عرض میکنم. اون چه مسلمه جریان تکفیری که با وهابیت شروع شده و قبل از اون با جریان ابن تیمیه شروع شده، اینها فقط مخالف تشیع نیستن. منتها در دستبندی هایی که امثال ابن عثیمین کردن گفتن ما یه دشمن درجه اول داریم به عنوان روافضی که هم در توحید با ما اختلاف دارن، هم در امامت. با سایر مسلمین هم در مسئله توحید اختلاف داریم. لذا اگر میایم میگیم بین شیعه و غیر شیعه، از این جهت هست که شیعه چون در مسئله امامت با سایرین متفاوت بوده، همواره جبهه دو قطبی ایجاد شده. گرچه جبهه مقابل تشیع لزوما فقط مقابل شیعه نیست، کما اینکه امروز شما میبینید جریان داعش نه غیر شیعه که از اهل سنت، که حتی از تکفیری ها هم تکفیر میکن. چند ویژگی مشترک بین همه جریان های تکفیری هست. اولین ویژگی ضعف در اصول فقه هست. در جریان‌های تکفیری مسئله اصول فقه تقریباً از بین رفته. اگر شما ملاحظه بفرمایید در مقطع دکتری در دانشگاه ملک بن سعود کتابچه 100 صفحه‌ای میخونن اینها که نوشته محمد صالح بن عثیمین هست در اصول فقه. این تمام آن چیزی است که اینها در اصول فقه میخونن. خب مسلماً وقتی اصول فقه خوانده نمیشه، مبانی عقلی، روش برداشت از متن، حدود و ثغور متن، کیفیت استفاده از متن، حقیقت و مجاز، عام و خاص، مطلق و مقید، اینا بحث علمی نمیشه، اینها رو دچار سطحی نگری کرده. من یه مثال محضر شما عرض میکنم که همه دوستان که بنده اونجوری که مطلع شدم عزیزان همه از طلاب حوزات علمیه هستن غالبشون. ما یه حدیثی داریم به اسم حدیث رفع. خب در بحث براءت بسیار بحث شده که رفع عن امتی، از امت من برداشته شده 9 چیز. مثلا آنچه بر اون مضطر می شوند، آنچه فراموش می کنند و موارد دیگه. خب شما میرید رساله های بزرگان ما رو میبینید چقدر کنکاش کردن در این که اون که در تقدیر بوده که 9 چیز از امت من برداشته شده، اون 9 چیز چه بوده؟ استحقاق عذاب بوده، وقوع عذاب بوده. 7-8 تا تقریبا نظریه هست اینجا که چیست اون چیزی که برداشتن. وجوب احتیاط بوده. یعنی تا با حدیث مواجه میشن اول فکر میکنن. ولی شما به منهج این آقایون برید رجوع کنید، آقایون تکفیری غیر شیعه، تا میرسن به حدیث میگن رفع عن امتی، برداشته شده از امت من 9 چیز، یکی نسیان. اینا میگن نه، ما با بزرگمون فراموشی میگیره، الان یه خورده حواسش پرت شده، آدرس خونه رو گم میکنه، پس بنابراین روایت جعلیه. یعنی سطحی نگری
یکی از عوامل مشترک همه جریان‌های افراطی و تحجرگرایی. یعنی شما نگاه میکنید گاهی چند صد صفحه مطلب علمی در این موضوع هست، از احمد حنبل که اولین بار حدیث رفع رو جعلی حساب کرده تا معاصرینشون میگن یا جعلیات به دین نسبت دادن. این یه نمونه دیگه ای که مثال بزنم تو همین زمینه ضعف در اصول فقه، مثالی است که اینها در عرض میکنم خدمت شما که مسائل این چنین دچار ضعف میشن. به اونها میگن که آقا گاهی روایت مخالف کتاب اللهه. خب در شیعه بلا فاصله میگن اگر روایتی مخالف کتاب الهی باشه، چون ائمه ما حامل وحیان، اصلا مخاطب وحیان، مبین وحیان، طبق حدیث ثقلین متحد با وحیان، معلومه که اون چیزی که اون محکی که به اینها نسبت داده شده حکایت صحیحی نیست، میذارن کنار روایت رو اگر قطعا مخالف کتاب باشه. این آقایون میگن نخیر، قرآن یک سند مستقل و رسول هم یک منبع مستقل. اگر کسی بین قرآن و پیغمبر یکی رو انتخاب کنه، پیغمبر رو رد کرده، در برابر پیغمبر قرآن رو ترجیح بده، وثاقت و صداقت پیغمبر رو رد کرده. این تکذیب النبی، سب النبی، خروج از اسلام، کار زنادقه است. اگر یک نفر این کار رو میکرد، چون فرصتمون اندک هست وارد بعضی از این جزئیات نمیشم، ولی رجوع بفرمایید 10 نفر اینطور اظهار نظر کردن. به این مسئله ساده توجه نکرده که محکی از پیغمبر با خود پیغمبر دو چیزه، خیلی واضحه. شیعیان که بین خود رسول خدا و کتاب خدا که تفاوت قائل نشدن یکی رو انتخاب کنن. ما به الان که به خود رسول یا به معصوم که دسترسی نداریم، ما به محکی دسترسی داریم، روایتی که نسبت داده شده و از همین راه میفهمیم نسبت دروغه، اصلا مال پیامبر نبوده. نه اینی که بگیم سنت رو مقابل قرآن قرار دادن در حالی که کتاب پیغمبر اطاعتش واجب است. جالبه که جریان طرفدار حسبنا کتاب الله یک روز امروز به استقلال سنت با استدلال به این که پیغمبر مستقل از قرآن رأی میدن. خب این ساده اندیشی رو نشون میده. از این نمونه در جریان شیعی هم هست که کمی جلوتر بهش میپردازم. پس یکی از شباهت‌های تمام این جریان‌های تکفیری ضعف در اصول فقه. در بیرون از تشیع تقریبا اصول فقه برای اینها تعطیل شده است و به یک مسائل ساده در حد اصول فقه فتوایی، اون هم در دوره دکتری بعضی از دانشگاه‌های اینا فقط مطرحه. آثار راجع به اصول فقه اینا رو ملاحظه فرمایید تو قسمتی که تکفیری‌ها هستن، منابع محدود و مثال‌ها بسیار سخیف. من یه نمونه از کتاب دکتر عبدالکریم النمله که پروفسور دانشگاه ملک بن سعوده برای شما عرض می‌کنم و این قسمت رو تمام می‌کنم. ایشون که از پرکاران اصول فقه، وقتی میخواد قیاس رو ثابت کنه میگه خداوند در قرآن فرموده فاعتبروا یا اول الابصار، فاعتبروا یا اول الالباب، عبرت بگیرید. میگه عبرت گرفتن یعنی این که من نگاه کنم یه فردی مثلا فرض بفرمایید به همسایش کمک نکرد، به دیگران ظلم کرد، بعداً دچار آسیب شد. خب عبرت گرفتن در این گونه مسائل قیاس کردن دیگه. من خودم رو جای اون فرد ظالم قرار بدم، بعد بگم ببین ظالم چگونه بعداً دچار خسران شد. حالا که ظالم دچار خسران شد، منم اگر ظلم کنم شبیه اون، مثل اون، بر مقیاس اون منم دچار عاقبت به شر میشم. میگه ببین خداوند دستور به اعتبار و عبرت داده، این یه نوع قیاسه. پس در فقه هم میشه قیاس کرد. در حالی که وقتی سوال میکنی آقا اونجا در مسائل شخصیه، اخلاقیه، حکم خدا رو نمیخوای شما ثابت کنی، یک نوع تحفظ و احتیاط فردی است، اصلا به این جزئیات توجه نمیکنه. شما کافیست
اساتیدی که در زمینه اصول فقه ما بحث کردن مباحثشون رو مقایسه کنید، تعجب میکنید اینقدر ساده انگاری رو. این ساده انگاری در بین اون جریانهای تندرو شیعی هم دیده میشه. بخشی از اینها با اصول فقه بیگانه هستن، بخش دیگر از اینها هم وقتی میخوان حرف بزنن شبیه این عمل میکنن. من یه مثال میزنم، اسم نمیبرم فقط چون در فضای شیعی دوست ندارم که مستقیم جبهه بگیریم. یکی از این آقایون وقتی میخواست ماجرای 9 ربیع رو اثبات کنه، در ماجرای 9 ربیع ما یه بحث تاریخی داریم، یه بحث فقهی داریم، یه بحث مناسکی داریم. مناسک اون بخشی از دین هست که جنبه عملی داره، لزوما نظر به واقع هم نداره. من یه مثالی عرض کنم. امروز وقتی شما با این پدیده عظیم اربعین مواجه میشید، خب روایت درباره علامات مؤمن داریم، البته غیر صحیح السند، منتها خب دلیلی نداره که جعلی باشه، که از علامات مؤمن 5 تاست، یکی زیارت اربعین. از حضرت صادق غیر از امام عسکری زیارتی مأثور وارد شده راجع به اربعین. خب از این جهت اگر بخوایم وارد بشیم، زیارت سیدالشهدا در نیمه شعبان، در عرفه، در روز عاشورا بسیار بیشتر تاکید شده. اون چه در روایات آمده یه بحثه، اینی که امروز یک جنبش 20 و چند میلیونی داره اتفاق میفته که زیارت سیدالشهدا هر روز سال مستحبه. این جمع امروز در اربعین حاصل میشه و شده یک شعیره بزرگ. میشد این جمعی که الان حاصل میشه که قرارداد شیعیان هست که یک روز و روز خاص کردن، میشد با توجه به روایات متعدد روز عرفه قرار بگیره، این روز میشد روز عاشورا قرار بگیره، این روز قرارداد کردن که روز اربعین این اجتماع عظیم صورت بگیره. اهمیت امروز اربعین از 2 جهته، یه جهت روایات رسیده است، یه جهت این اتفاق عظیمی که الان میفته. میشد هر روزی از این 365 روز سال مثل اربعین بشه، قرارداد شد در روز اربعین. این مناسکه. حالا اگر کسی بیاد بگه من از این 26 میلیونی که امسال اربعین کربلا بودن میفهمم، حضرت زینب سلام الله علیها اربعین اول از شام برگشتن کربلا، میگن این چه نوع استدلالیه؟ شما از مناسک اعتباری قراردادی به ماوقع 1400 سالیش چگونه رسیدی؟ من یه مثال دیگه عرض کنم، بعد مثال اون بزرگوار رو نقد کنم برای شما. درباره شهادت معصومین یا ولادتشون روایات متعددی هست. کمتر معصومی هست که بیش از 2 روایت درباره ولادت یا شهادتش نباشه. گاهی نمیشه اصلا بین اینها ترجیح داد. خب نمیشه که ما هر روز عزاداری کنیم برای هر کدوم، برای هر یه قولی هم یه 10 روز عزاداری کنیم، کل سالو میگیره. قرارداد میکنن در یه برهه‌ای، مثلا 7 صفر رو برای حضرت مجتبی صلوات الله علیه ترجیح میدن، یه برهه دیگری 28 صفر رو برای حضرت مجتبی ترجیح میدن که بسیار هم از 7 صفر از حیث تاریخی قوی تر. اینی که ما عزاداری کنیم برای حضرت مجتبی در 7 صفر یا 28 صفر یه عنوان مناسکیه. توجه می‌فرمایید؟ و بعد حالا اگر در سده اخیر در یه روز خاص عزاداری بشه که این کاشف از واقعه تاریخی شهادت نیست، که این خیلی مسلم و واضحه. این آقایی که میخواست 9 ربیع رو به عنوان شروع هفته براءت آغاز کنه، میگه که علامه مجلسی، خوب دقت بفرمایید این سهل اندیشی رو ببینید، میگه علامه مجلسی فرموده که در دوران ما 9 ربیع را به عنوان سال روز مرگ خلیفه دوم مراسمی میگیرن شیعیان. مشهور بین ما امروز اینه. علامه مجلسی این فرما. این آقا میگه من با 2 دلیل بنابراین نتیجه میگیرم که سال روز مرگ خلیفه دوم در تاریخ که اجماع مورخین اواخر ذوالحجه بوده 9 ربیع بوده. یکی این که علامه فرموده در زمان ما این مشهوره. آقا در زمان علامه‌ای که 1111 از دنیا رفته مشهوره، مگه این جزء سیره متشرعه و متصل به معصوم؟ اولا. ثانیاً بحث مناسک و جشن گرفتن شاید جهات دیگری داشته، مثل آغاز امامت حضرت حجت، امامت منتقم.
از این که نمیشه استفاده تاریخی کرد. اگر اینطوری باشه ما باید شب یلدا رو هم بگیم لابد مثلا 1400 سال پیش فلان خبر بوده، چون دیشب تلویزیون ما گفته فال حافظم میگیرن. از مناسک که به تاریخ نمیرسن. نکته دیگه که سهل اندیشی ایشون نشون میده، ایشون میفرماد برخی قائل به تسامح در ادله سنن هستن، ولو اون روایت احمد اسحاق که درود خدا بر احمد بن اسحاق باد ضعیفه هست، اصلا سند نداره، چون درش ثواب ذکر شده من در ادله سنن تسامح میکنم، روایت رو معتبر حساب میکنم. من حالا در اینجاش بحث ندارم، میگم خب این مبنای آقاست، در آقا که میگه منظورم این آقای بزرگوار در ادله سنن ایشون تسامح میکنه، خب اشکالی نداره. یعنی در موقع حیرت عملی ایشون میگه اشکالی نداره در ادله سنن تسامح میکنیم. بعد میفرماد خب حالا که در ادله سنن تسامح میکنیم و در عمل به این روایت میکنیم، حالا که به روایت عمل میکنیم پس حجت است. حالا که حجت است، حجت یعنی چی؟ یعنی آنچه از معصوم صادر شده است. آنچه از معصوم صادر شده طبق تعریف میشه صحیحه، میگه صحیحه احمد بن اسحاق. یه وقتی خدمت یکی از عزیزان عرض کردم ما تهرانی‌ها به این جور جاها میگیم کله منار اسفناج سبز میشه، یعنی از یه بحث مناسکی اگر اثبات بشه شروع میکنه به حادثه تاریخی 1400 سال پیش میرسن. خب این حاصل سهل اندیشیه، حاصل عدم دقت در بحثه. وگرنه اینی که شما مثلا فرض بفرمایید، من مثال میزنم جسارت میکنم، احتمال میدم بعضی از جوانترای مجلسمون ممکنه بحث دقیق متوجه نشده باشن، به بزرگترا جسارت نمیخوام بکنم. خب من الان که اینجا اومدم فرض کنید نشستم، صندلی خیس بود، شک کردم نجس بود یا نبود، حکم ظاهری اینه که اصالت بر پاکیه. این برای رفع تحیر عملیه، نه واقعیت که ممکنه در واقع این صندلیه نجس بود. آخه از بحث عمل چگونه شما به واقع میرسی؟ چون در عمل شما حکم ظاهری دارید که اصلا نظر به واقع نداره. چطور میگی چون در مناسک به این عمل میکنم پس در واقع هم بوده؟ این مورد اول از شباهت این جریان ها به هم دیگه، یعنی سهل اندیشی، دور از فضای علمی دقیق بحث کردن. این یک مورد. مورد دوم حدیث گرایی این جریان هاست. در جریان تکفیری های غیر شیعه این حدیث گرایی کار رو به جای رسونده که اینها تعقل رو درش حرام میدونن، حتی جلو زدن. مثلا فرض بفرمایید میگن آقا ما در مسائلی که ورود میکنیم وقتی به صفات حضرت حق میرسیم تا وقتی لفظ داریم اصل بر حقیقت، اوصاف حضرت الهی که در قرآن آمده همه محکمه، آیاتی پیدا میکنه میگه که خب ید الله مغلوله، میگه که خب ید الله مغلوله، یهود گفتن دست خدا بسته است، خدا هم فرموده که غلت ایدیهم یا ید الله فوق ایدیهم، پس خدا ید داره. خب اینقدر فهمیدیم از متن. حالا خدا یک ید داره یا دو تا ید داره یا چند تا ید داره؟ میگه بل یداه مبسوطتان، دو دست خدا بازه. میگه خب اینم که نص دو تا هم دست داره، دیگه چی؟ حالا این دست داره انگشت داره یا نه؟ میگه بله، قلب المؤمن بین اصبعی من اصابع الرحمن. میگیم خب جسم او جوارح دیگه هم داره؟ میگه اگر ذکر شده باشه داره. مثلا پا داره؟ میگه پا داره، نمیدانم ران داره یا نه، ولی ساق داره. چرا؟ چون در قیامت وقتی زفیر جهنم به گوش میاد، ساق پاشو که در جهنم میبره ساکت میشه، یعنی به لفظ توجه میکنه. این در اون جریان شیعی هم هست، اما تفاوتایی داره که عرض خواهم کرد. وقتی وارد میشه میگه خب منم و خدایی که دست داره، دو تا دست داره، انگشت داره، دیگه چی؟ میگه خب خدایی که دست داره، خدایی که استوا علی العرش، مینشینه رو صندلی،
خب پس از یه جهت حداقل محدوده دیگه. من که رو صندلی مقابل شما نشستم که تو زمین نرفتم که امتداد داشته باشم. از یه جهت حداقل محدوده، این اجماعشونه. از جهات دیگه ممکنه رشد کنه. بعد میگیم که خب این خدایی که نشسته رو صندلی، از یه جهت محدوده، از عرشش بزرگتر یا نه؟ از صندلیش نمیتونه از عرش بزرگتر باشه دیگه. برای من که مقابلشون نشستم که یه صندلی انقدی نمیگذارن که نمیتونم بنشینم، استوا اتفاق نمیفته. میگه عرشش 4 انگشت بزرگتره، حبیبش بنشینه، چون لفظ گفت. خب دیگه چی؟ میگه وزنش هم خیلی زیاده. چرا؟ چون حمله عرش به زوزه افتادن از وزن خداوند، از جرم حضرت حق، به ویژه اوقاتی که میخواد جهنمی ها رو عذاب کنه. اتک عطیت الابل، حمله عرش زوزه میزنن، انگار که دور از محضر شما شتری که به جای یک نفر شتر بار 10 نفر شتر رو روی یک شتر بگذاری، چه اتفاقی براش میفته؟ پدرش به زحمت میفته، یه صدایی ازش خارج میشه. عرب به اون میگه ات، الف و 2 تا تا، اتک عطیت الابل. میگه ملائکه عرش یکی یکیشون اتک عطیت الابل، اینا فریاد میزنن انقدر سنگینه. میگه خب سنگینه، وزینه، پس بطینه، پس لابد شکم بزرگی داره دیگه. خب خدای همینطور اینا رو میچینه روی هم دیگه. بعد سوال میکنی، میگه آقا جان اینی که شما اینجا رو چیدید روی هم دیگه، اینا محکمات یا متشابهات؟ چون مجاز عقلی قبول نداره، که بنده انقدر این مجاز عقلی تو جلسات متعدد گفتم، الان اگر در سوال ها بود عرض میکنم دیگه، برای خودم زننده شده. چون مجاز عقلی قبول نداره، قائل به مجاز لفظیه و میگه در متن اشاره‌ای نکرده، قرینه لفظی بر غیر حقیقی بودنش نیست، همه اینا حقیقیه. حالا شما مثلا شیعیان یا ماتوریدی ها که اینا میگن جل الخالق از این که جسم باشه، ان یکون جسما، جل الخالق ان یکون موزونا، مکیلا، معدودا، محدودا، جل الخالق. میگه کسی که این حرفو میزنه آیه قرآن رو قبول نداره. خداوند میفرماد ید الله فوق ایدیهم، شما میگی دست نداره. خدا میگه دست خدا بالاترین دست هاست، شماها رد میکنید میگید دست نداره، چون لفظ رو فقط قبول داره. و میگه من هرچه متن رو گشتم هیچ قرینه ای ندیدم. قرینه لفظی رو مستحضرید دیگه. من میگم که محضر شما که شیری دیدم وقتی داشتم میومدم، مثلا منظورم یکی از مدافعان حرم اومده زیارت، چجوری به شما میگم؟ اگر بگم شیری دیدم شما توقع دارید من ترسیده باشم. قرینه لفظی بخوام بگم، میگم شیری دیدم، این بچهای مدافع حرم اومده بودن زیارت، شما متوجه میشید من شیرمرد منظورمه. خب قرینه میگم. حکیم اگر در کلماتش اراده حقیقی کنه، اراده مجازی کنه، قرینه به کار نبره که حکیم نیست. اینم همینو میگه. میگه خب خداوند فرمود ید الله فوق ایدیهم، مجاز عقلی هم قبول نداره. هیچ جایی هم نگفت منظورم یه دست دیگه است، هیچ جایی نگفت 2 تا دست خدا چجوریه، پس لابد همونه که در ذهن شماست. لذا میبینید که مجبوره وقتی بعد داره، حدود داره چه کار کنه؟ برای او اینها رو همه رو محکم حساب کنه، قائل به جسم بشه. شما که جسمانیت رو قبول نمی کنید تکفیر میکنه، چون میگه شما به چند جهت کافرید. 1، آیه قرآن رو انکار کردید. حالا شما بگو من آیه قرآن رو انکار نکردم، فهم شما رو انکار کردم. میگه نه، آیه رو انکار کردی. 2، تکذیب نبی کردی، چون پیغمبر آیه رو آورد. حالا شما بگو من به خدا پیغمبر رو تکذیب نکردم، چون مجاز عقلی قبول نداره. میگه من به حرفای گذشته شما کاری ندارم، قبول نکنی جسمانیت رو، شما خلاف آیه عمل کردی. بعد جالبه آیاتی میگه که خب ببینید خدایی که میگه فوق کل شیء، خدا وقتی خداوند بخواد فوق کل شیء باشه، با این چیزی که این آقایون میگن نمیشه زمین کروی باشه، چون اگر میخواد زمین کروی باشه مثل این، خدا فوقه برای اینایی که در این سطحن فوق میشه اینجا، برای اونایی که در این سطحن فوق میشه اینجا، در حالی که میگه این که میشه پایین فوق نمیشه،
چون خدا فوق کل شیء، پس زمین گرد نیست، مسطحه. لذا میبینی ابن باز کتاب مینویسه در اثبات کفر کسی که قائل به دوران ارض حول الشمس باشه یا قائل به کروی بودن زمین بشه. بن عثیمین رفته بودن دیدار کنن با او، معلمین کشور عربستان عده‌ایشون مثلا نمایندگان معلمین گفته بودن خب مثلا حضرت شیخیه آخر کار یه توصیه‌ای بفرمایید. فرموده بود گفته بود که من اول روی صحبتم با معلمای جغرافیه، شما نباید حرف شبه افکنانه بزنید. حالا این معلم دینی و فلسفه و اینا، معلمای جغرافی میگه آقا ما دیگه کوه هست و آتش فشان و ما چه شبهه‌ای بگیم؟ میگه نه، شما میگید که زمین کرویه، شبانه روز به این دلیله، اینا کفره، در واقع انکار فوق کل شیء. یه فوق کل شیء در لفظ داریم حقیقیه به اون معنایی که منم خیال کردم با ساده انگاری خودم، لذا زمین باید مسطح باشه چون فهم من خطا نشه. حالا ازش سوال میکنن که خب خداوند فرموده نحن اقرب الیه من حبل الورید، یا اذا سألک عبادی عنی فانی قریب، در حالی که اگر خدا جسم باشه و خیلی بزرگ باشه، اگر خدا جسم باشه و خیلی بزرگ باشه، اینجایی که ما هستیم نیست دیگه. مثال بزنم برای شما، مثلا فرض کنید کوه دماوند که در این سالن جا نمیشه، که خدایی که خیلی بزرگه که در کشور ایران جا نمیشه، ما چه کار کنیم؟ زیر دست و پاش له میشیم، فاصله داره از ما، بعید از ما، درسته؟ اگر جسم باشه. حالا نحن اقرب الیه من حبل الورید یعنی چی؟ شما میتونید نسبت به قله اورست همینجا که هستید نزدیک باشید؟ نمیشید دیگه، فاصله دارید. اون چیزی که سایر مسلمین میگن که احاطه است، معیت قیومیه است، اون خیلی روشن. اما اینی که این آقایون میگن اذا سألک عبادی عنی فانی قریب، من نزدیکم، در حالی که اون شیء بزرگ که نزدیک نیست. میگه این مجازه. میگیم این از کجا در آوردیم؟ میگه ما قائل به مجاز لفظیم. وقتی میفرماد که بل یداه مبسوطتان فوق کل شیء به کل شیء محیط، الان بخواد یه ساختمونی محیط به ساختمون بنیاد باشه باید بلندتر و بزرگتر باشه دیگه، دور میشه دیگه. میگه چون داریم فوق پس اون نمیتونه نزدیک باشه. پس اگر گفته نزدیک یعنی علمم نزدیکه نه خودم نزدیکم. میبینید اینجا چیکار میکنه؟ براش در تقدیر چیزی قائل میشه، مجاز میگه رو اون لفظ. چرا؟ به این جهت که الفاظ کتاب رو با ظاهری که خودش خیال کرده سنجیده، با ساده انگاری سنجیده، هیچ فکر نکرده که این یعنی چه. چون حدیث گراست. در صحیح بخاری که حالا یه مثال از آقایون شیعه هم عرض میکنم ببینید، در صحیح بخاری اینجور اومده که در قیامت وقتی حساب کتاب تمام میشه، عزیری ها، اونهایی که قائل به الوهیت حضرت عزیر بودن و برمیدارن میبرن میندازن جهنم. مسیحیانی هم که به اقانیم ثلاثه و نمیدونم عیسی ابن الله و اینا معتقد بودن میبرن میزن جهنم. مسلمونا وای میستن، پیغام میاد که شما با کی هستین؟ پیغمبر شما کی بوده؟ میگن انا ننتظر ربنا، ما منتظر خدا هستیم. هرچی فرشته ها میگن شما بفرمایید برید بهشت، میگن نه، ما قرار بوده خدا بیاد دستمون بگیره ببره بهشت، ما نمیایم که، برامون خدا نیومده هنوز. فرشته ها میان میرن، فایده ای نمیکنه. حضرت حق میاد معاذالله، میاد میگه خب بچهای خوب بیایید با هم بریم بهشت. میگن ما شما رو نمیشناسیم. میگن انا ربکم، میگن نه ما ببخشید به جا نمیاریم. هر چی میگه منم دیگه، منتظر کی بودید بهشت با هم بریم؟ میگن نه ما نمیشناسیم. آخر سر به این فکر میفته چه کار کنم اینا متوجه بشن؟ فکشف عن ساقه، پاچه شلوارشو میزنه بالا، ساق پاشو نشون میده. اینا همه به سجده میافتن. حالا در ساق پاش مثلا شماره ملی ثبت، امضایی داره، چی تصور شده؟ کشف عن ساقه، ساق پاشو که نشون میده همه به سجده میافتن، میشناسنش، با هم میرن. یعنی حدیث گرایی
وقتی از مبانی فاصله بگیره کافیه شما به یه محدث اعتماد کنی، او شما رو هر جایی بخواد میبره، اونم با اون مبانی که صحیح بخاری کل ما فی البخاری صحیحا، و اون جریانی که یه نفر در کویت یه وقتی گفتش که آنچه در بخاری است همش صحیح نیست، به بعضیا شاید بشه خدشه کرد. 70 نفر از بزرگان اینها در کتابی که کل ما فی البخاری صحیح رساله نوشتن، 70 تا نامه با هم جمع کردن، یعنی در یه وحدت رویه شگفت‌انگیز طرف رو تکفیر کردن. نمونه از اینا زیاده. در همین صحیح بخاری هست که اذا وقع الذباب فی اناء احدکم فلیغمسه، اگر مگس در آش شما سوپ شما افتاد، او رو در آش یا سوپ فرو کنید، هم بزنید. چرا؟ فان فی احد جناحیه داء و فی الاخرى دوا، یکی از بالهای او شامل درده، یکیش حامل مثلا درمانه. ممکنه این وقتی فرود اومده با یه بال فرود اومده، درد اومده در آش شما، همش بزنید، درد و درمان، زهر و پادزهر، عرض کنم خدمت شما زهر و تریاق خلاصه با هم مخلوط بشه، حل بشه. یه بنده خدا در مصر قریب 50 سال پیش پزشک بود، گفت آقا دیگه همه بخاری رو قبول میکنید، تو رو خدا این یکی رو. یه فتنه عظیمی شد، بعضی حکم کفرشو صادر کردن، بعضی حکم نفی بلد صادر کردن، پول به یه پروفسور جراح استخوان دادن، رساله در مفید بودن مگس نوشت برای بدن انسان. چرا؟ چون کل ما فی البخاری صحیحون. وقتی حدیث گرایی به گونه‌ای بشه که شما با هر چی مواجه میشی بگی نه دیگه کتاب در بست درست است، خب دیگه شما مجبور میشی اونجا مبانی تو کنار بذاری و زمینه فراهم میشه و کافیه که شما ببینید در اون کتاب خب خیلی حرف ها میشه زد، کما اینکه زدن. یه نمونه دیگه عرض کنم، وارد تفاوت حدیث گرایی اونها با اون جریان شیعی بشن و یه مثال من از حدیث گرایی شیعی بزنم. خب این جریان در جلد 9 صفحه 240 کتاب الدرر الثنیه که این در واقع سند مکتوب حکومتی مراجع مهم وهابیت در عربستان، بلا تشبیه ما در جمهوری اسلامی کلمات حضرت امام رو تبدیل کردیم به صحیفه امام، یه سنده، حرفی بخوان به امام نسبت بدن رجوع میکنن به اون 22 جلد ببینن عین کلام حضرت امام چی بوده، صدر و ذیلش هم چی بوده. این آقایون هم 16 جلد رساله هایی که مراجع دینی که همواره یا محمد ابن عبدالوهاب یا از نوادگان او هستن، این مفتی های اعظم، اینا رو ثبت و ضبط کرده، خود کشور عربستان چاپ کرده به اسم الدرر الثنیه فی الاجوبة النجدیه، یا نامه هاست یا استفتاءات رسمی مفتی اعظمه. بعداً انقدر این زیاد شد که تبدیل شد به فتاوی اللجنة الدائمه که یه 32 جلد و یه 20 جلد بعد از این 16 جلد چاپ شد. خب بالاخره زمان گذشت. در جلد 9 صفحه 240 محمد ابن عبدالوهاب میگه اگر میبینید ما مسلمان کشی میکنیم علت اون سیره خلیفه اوله. چرا؟ چون در صحیح بخاری اینطوری اومده، یعنی حدیث گرایی محض. در صحیح بخاری چه اومده؟ در صحیح بخاری اینطوری اومده که خلیفه دوم اعتراض کرد به خلیفه اول چرا مانعین زکات را میکشی؟ برای چی با اینها میجنگی؟ و قد قال رسول الله، در حالی که خلیفه دوم اعتراض کرد به خلیفه اول چرا میکشی مانعین زکات؟ یعنی کسانی که زکات به تو نمیدن. کسانی که زکات نمیدادن چند دسته بودن؟ یه عده فاسق بودن، مثلا دوست نداشتن زکات بدن. یه عده هم میگفتن خلیفه اول بعد از پیغمبر کس دیگریه و ما باید خلیفه رو زکات رو به خلیفه بدیم، چون در خلافت خلیفه اول حرف داشتن زکات نمیدادن، مثل جریان مالک بن نویره. خلیفه اول دستور قتل عام صادر کرد، گفت هر کسی به من زکات نده منکر زکاته، نه منکر فعلی زکاته، منکر عقیدتی زکاته. و کسی که بگه زکات در اسلام نیست، این که کسی امروز بگه ما در اسلام زکات نداریم، نماز نداریم، خب منکر ضروری دینه. بی نماز منکر ضروری دین نیست، واضحه دیگه.
کسی که نماز رو جز دین نمیدونه منکر ضروریه، نه بی نماز. بی نماز گناهکاره. خلیفه برای اینکه بتونه اون آقایون از سر راه خودش برداره، مانعین زکات رو قتل عام کرد. خلیفه شماره 2 اعتراض کرد. این در صحیح بخاری و مسلم اومده. گفتش که کیف قتلت الناس و قد قال رسول الله انی امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا اله الا الله. گفت پیغمبر من نفرمود که من تا وقتی که مردم لا اله الا الله نگفتن معمولا با اونها بجنگم، اما وقتی گفتن لا اله الا الله اصلا منی، از جانب من محفوظ، مالشون، جانشون، ناموسشون، وارد حکم اسلام شدن، حکما مسلمانن. حالا اگر عجم میبرن در قیامت. خلیفه فریاد زد که والله لو منعونی اقالا، یه دونه از اون بچه شترایی که زمان پیغمبر زکات میدادن به من ندن همه رو میکشن. و خلیفه دوم گفت من دیدم خیلی خلیفه اول محکم حرف میزنه، پس لابد دلیلی داره و پذیرفت. این مال صدر اسلام که با یک توهم مسلمان کشی شد، با یک توهم. محمد بن عبدالوهاب در جلد 9 الدرر السنیه صفحه 240 میگه اگر به ما بگن امروز چگونه مسلمانان را میکشی، من میگم ما پیرو صدیقیم. او مانعین زکات را کشت، ما کسانی که قبورشون تسویه نباشه، یعنی قبورشون سطح داشته باشه، بلندتر باشه، با کسانی که توسل کنن، ما گناهکار را مهدور و دم میدونیم. توجه فرمودید؟ کما این که نماز کسی در مسجد نخونه رو شلاق میزنیم، اگر اصرار به ورزه اعدام میکنن کسی که در مسجد نماز نخونه. میگه ما از این کار خلیفه فهمیدیم گناهکار رو باید نهی از منکر کرد، نپذیرفت، کافر اعدامش کن. پس میبینیم با روایت سر و کار داره، یعنی مبانی نداره. این آقایون مبانی کلامی ندارن. وقتی مراجعه میفرمایید میبینید کلمات محمد ابن عبدالوهاب یا کلمات ابن تیمیه رو مثل متن فتوا، مثل العقیدة الواسطیه، مثل العقیدة الطحاوی، البته خود طحاوی سلفی نیست، یه متن فتوایی ولی در موضوع عقاید برداشتن، همین رو حفظ کردن. لذا چون منبع اصلی رو حدیث حساب کردن، میگه ما ایمو حدیث صحیح بخاری فرموده، رو چشممون میگذاریم. این جریان حدیث گرا که به این ورطه‌های عجیب غریب افتادن، یه تفاوت جدی امروز با افراطی‌های شیعه در زمینه برخورد با حدیث داره. اونم اینه. و این یکی از موضوعات مهم مباحثات کلامی امروزه. امروز وهابیت کاری کرده شما تقریبا به هیچ یک از آثار بزرگان شیعه نمیتونید استناد کنید. امروز استناد به القدیر نمیتونید بکنید، استناد به ابقات نمیتونید بکنید. چرا عرض میکنم؟ این جریان صدها سال پیش وقتی با شیعیان مباحثه میکردن، نسبت با روایات اینگونه برخورد میکردن. شیعیان میگفتن روایتی نقل میکنم از منابع خودتون. او میگفت از کجا؟ مثلا میگفتن 5 کتاب شما نقل کرده. تعدد کتاب رو مفید اعتبار میدونستن. اینی که شما میبینید اگه شبهای پیشاور رو مطالعه کرده باشید، البته افرادی که مقابل سلطان الواعظین قرار دارن به چوب نزدیکترن تا به عالم. میبینید که مرحوم سلطان الواعظین وقتی این مسئله رو میخواد استدلال کنه، میگه 5 کتاب شما نقل کرده، اینا ساکت میشن. یعنی صرف ورود یک روایت در یک کتاب، مخصوصا اگر تعدد داشت، و معتبر قلمداد میکردن. همین رو شما در ابقات میبینید. گاهی میبینید روایتی رو مرحوم میرحمد حسین رحمت الله علیه وقتی میخواد بحث کنه میفرماد 30 کتاب شما نقل کردن و دیگه به بحث سندی نمیپردازه. منابع قدیمی ما عمدتاً این شکلیه. اینها از یه پلیتیکی استفاده کردن، دیدن اگر اینطوری باشه تمام مباحث عقیدتی شیعه اثبات میشه. لذا اومدن مبانی رجالی قرار دادن. به چه شکل؟ به این شکل
که گفتن تا طریق صحیح به اون طوری که ما میگیم روایت نداشته باشه ولو در 100 کتاب اومده باشه فایده‌ای نداره. ممکنه و این درست هم هست از جهت علمی، ممکنه یک روایتی یک طریق داره در 10 کتاب نقل شده، این که تعدد طریق نیست. لذا یک کار عظیمی کردن که متاسفانه در جامعه شیعه ما ازش محرومیم. تمام آثار حدیثی اینها وقتی منتشر شد، تمام آثار حدیثشون، ما حتی کتاب کافی رو این کارو نکردیم، تمام آثار حدیثشون که در عربستان منتشر شد از دم تمام روایات رو بررسی سندی کردن. مسند احمد 6 جلدی شد 50 جلد، شرح مشکل الآثار 2 جلدی شد 15 جلد، سیر اعلام النبلاء 4 جلدی شد 23 جلد. یعنی چه کار کردن؟ تک تک روایات رو در پاورقی بحث میکنن، اون چه به نفع شما باشه رو هم میگن ضعیفه، حالا شما برو استناد کن به روایت ضعیف جعلی. قدیم این کاری که علمای شیعه میکردن مثل مرحوم علامه محمودی اینطوری بود، میرفتن در کتابخانه های برادران اهل سنت نسخه هایی که از اهل سنت در فضائل اهل بیت بود و پیدا میکردن، تصحیح میکردن، چاپ میکردن. اونها در کتابخانه هاشون ممنوع میکردن ورود این کتاب ها رو، مطالعهش رو حرام اعلام میکردن. اما امروز این کار رو نمیکنن که خطر بزرگی. چه میکنن؟ استجلاب ارتقاء الغرف سخاوی رو چاپ میکنن، تمام روایات مهمش رو در پاورقی میگه ضعیفه و جعلی، حالا دلت میخواد برو استناد کن، دست شما خالیه. شما امروز میخواد به یه روایت در فضائل امیرالمومنین استناد کنی، باید به روایتی استناد کنی که آقایون قبول دارن، دیگه صرف نقل فایده ای نداره. عمده کسانی که محب اهل بیت از اهل سنت بودن صوفی بودن، از نظر وهابیت کافر قلمداد میشه، به اونها نمیتونی استناد کنی. نسائی کتابی داره به اسم خصائص امیرالمؤمنین. خصیصه یعنی فضائلی که امیرالمؤمنین داشت دیگران نداشتن. این رو شیعیان وقتی بحث میکردن در بحث‌های مناظراتیشون همواره پیروز میشدن. امروز چند نفر از بزرگان اینها این کتاب رو تصحیح کردن، تمام روایات رو بررسی کردن، سعی کردن با مبنای رجالی روایات رو تضعیف کنن. حالا کتاب در اختیار شما هست، بیان هر چی میخوای نقل کن، ولی پاورقی سند حدیث رو ببین. و این یکی از مهمترین کارهاییه که سلفیای معاصر کردن. شعیب ارناؤوط یک تنه تقریباً 1/3 آثار مهم حدیثی اهل عرض کنم سنت و وهابیت رو منتشر کرد و بعد گفت 150 نفرم مثل خودم تربیت کردن. در حالی که شما امروز هیچ یک از آثار حدیثیتون به این شکل چاپ نمیشه که روایات بررسی شده باشه. پس حدیث گرایی اینها رو به ورطه تکفیر انداخت. برای مقابله با شیعه جریان مکتب رجالی رو علم کردن که شما دیگه فایده ای نداره بگی روایتی در کنز العمال اومده. شما بسیاری از فضائلی که این ور اون ور نقل میشه در کارت پستالا نگاه کنید، در برچسب‌ها کنز العماله. برای یه وهابی نقل از کنز العمال فرقی نمیکنه با اینکه شما از پشت کامیون چیزی نقل کنید. بگن روی دیواری تو خیابون نوشته بود، قبول نمیکنه، میگه مرسل است. اما در جریان شیعی حدیث گرایی هست ولی دقت در سند نیست متاسفانه. یعنی ما در جریان افراطی های شیعی هم با حدیث گرایی بی ضابطه مواجهیم، نمونه عرض میکنم همین الان. همون دقتی که اونها کردن برای مقابله با ما رو ندارن. به عنوان مثال از اقبال سید روایتی که نیامده رو نقل میکنن در عظمت نوح ربی، روایتی که نیامده در اقبال. بعد سید میگه این روایت چون اعتبارش برام مسجل نشد نقلش نکردم. توجه فرمودین؟ میگن چون سید در کتاب دیگرش آورده پس معتبر. یعنی شما یه جریان اخباری داشتید که تندروهاشون غیر عده قلیلی به کتب اربعه فقط بسنده میکردن و ما رو دچار دردسر میکردن، مثل مرحوم شیخ یوسف بهرانی، سلام خدا بر شیخ یوسف بهرانی، به حدیث مطلق که میرسه در حدائق،
خب ان الله یبغض کل مطلاق در کافی سیستنده. خدا از مطلاق یعنی بسیار طلاق دهنده بیزاره. وقت نسبت مطلاقیت معاذالله داده شده به حضرت مجتبی. شیخ یوسف بهرانی هم فقیه فهله ولی اخباری، میرسه به روایت امام حسن مطلاقه یعنی مبغوض خداست معاذالله. یه مبنا انتخاب کرده اعتبار کتب اربعه، یه مبنای دیگری داره اسمت اهل البیت. نگاه میکنه میگه من الان جوابی نزدم حاضر نیست و حبس القلم هنا اولا بالادب، هیچی نگم بهتره. یعنی حاضر میشه روایت رو نقل کنه، سکوت کنه، چون در مبنا گیر کرده. اخباری هایی که بعضیشون بسیار هم زحمت کشیدن، این آثارش حدیثی شیعه و شروع همه در دوران اونها نوشته شده، محدودیت قائل بودن. این کتب اربعه، این جریان انحرافی در شیعه امروز کتب اربعه فقط کار نداره. میگه علامه مجلسی سلام الله علیه نقل کرده. بابا همین علامه مجلسی مثلا روایت فحشای عایشه رو که نقل میکنه میگه این عرفن علما شرعا عقلا باطله. بعد آقایون میگن علامه نقل کرده. اون قسمتیش که گفته باطله اجتهادش برای ما حجت نیست. اون قسمتی که نقل کرده علامه مجلسی سلام الله علیه نقل کرده. آقا خودش بنده خدا از همه جهت تضعیف کرده، میگه نه علامه نقل کرده. کتاب 110 جلدی میشه مقدس، در حالی که علامه نگاه کنید هم در مقدمه هم در ذیل روایات اصلا در صدد تحلیل و تصحیح نیست که. صدها کتاب شیعه در حال ور افتادن، از بین رفتن نسخ دست او هست، دولت میبینه کمکش میکنه این کتاب ها رو برای اینکه حفظ کنه در ابواب مختلف به پیروی از کافی موضوع بندی میکنه، روایت ذیل اون میاره. بسیاری از اینها رو در بیانهایی که فرصت کرده تا پایان عمرش تضعیف کرده. کتابی رو که خود نویسنده نگفته من اینها رو صحیح میدونم، بعضیاشو تصریح کرده من فقط آوردم از بین نره، منفرد نقل کرده باشه قبول ندارم. آقا میگه چون در بهاره، یا عجیبتر از اون چون در عوالم العلومه. عوالم هم یه کتابیه بلکه حجمش بیشتر از بهاره. خب اینا صرف جمع‌آوریه. از اخباری ها جریان تندرو امروز شیعی جلوتر رفته. نتیجه چی شده؟ نتیجه این میشه که شما میگی آقا در فضای امروز باید تعامل داشت، بی احترامی نکرد. میگه نه، روایت اومده که اینها رو باید فحش بدید. یا در روایت اومده آیا تصریح به لعن اون افراد خاص قبل از امیرالمومنین در روایتی اومده؟ اگر کسی مبنای علمی حدیثی داشته باشه میگه نه خیر، در روایت صحیح نیومده تصریح. بغض شیعون، تصریح در مرعا منظر عموم یه چیز دیگریه. ولی اونی که توجه نداره کل بهارالانوار رو میخواد حجت قلمداد کنه دیگه نمیتونه تشخیص بده، چون ضعف در مبنا هم داره. نمیگه بابا جان اون جاهایی که روایت صحیح و سنده در باب تعارض میگن مادامی که معارض نداره حجته. اینجایی که اصلا سندی در کار نیست میگه در یه نسخه عتیقی وجدت، آقا وجاده است یعنی یه کتاب پیدا کردم دیدم خطی، دیدم اینم توشه. آقا از این چطور تو پی میبری به اینکه این روایت نسبت به معصوم بدی؟ بعد دیگه توجه هم نمیکنه به اینکه این الان اصلا داره مقام علنی رو میگه یا مقام مثلا فرض بفرمایید قلبی، به این توجه نمیکنه. لذا شما نگاه میکنی یه دونه روایت پیدا میکنه که مثلا ماجرای سب مطرح شده، این رو میاره در عرصه عمومی، در حالی که یه وقتی یکی از این آقایون گفته بود که در این 50 سالی که مسئله وحدت و تقریب را افتاده چی شده و چی نشده. من برای ایشون پیغام فرستادم. 50 سال نیست عزیز من، بیش از 1000 ساله. من چند موردشو بخونم شما ببین. بیش از 1000 ساله که علمای شیعه و اهل سنت با هم مراوده علمی دارن، ادب اختلاف دارن، حتی در کتابهایی که در رد هم نوشته. در کتاب النقض که در رد نوشته شده،
در آثار علامه حلی که استاد علم کلامه، پهلوان امامت در شیعه است، نهج الحق، منهاج الکرامه، چند کتاب در بحث امامت داره علامه حلی. آیا اینها هم کافر بودن؟ اینها هم دنبال عرض کنم خدمتشون غیرت حب اهل بیت نداشتن؟ نگاه کن اینا چگونه با هم رفتار میکنن. چند تا مثال بزنم شما ببینید که صلوات مرحمت کنید. من بحثو کوتاه میکنم که انشالله اگه فرصت بشه و بلد باشم به پرسش‌ها هم پاسخ بدم. چند تا مثال میزنم شما ادب نقد قدیمی رو ببینید. من نمیخوام عرض کنم در تاریخ اسلام همه علمای شیعه و همه علمای اهل سنت ادب رو رعایت کردن، ولی از فحول مثال میزنم شما ببینید. مثال اول از علامه حلیه. علامه حلی میخواد کتاب اصولی بنویسه در دوره‌ای که تمام آثار کلامی و فلسفیشو نوشته، قریب به 30 سالشه. به جای اینکه یک کتاب اصولی جدید بنویسه که بعدها این کارو کرد، مختصر ابن حاجب رو شرح میکنه. دقت بفرمایید، زیرکی این مرد خدا رو ببینید. علامه در اوج اقتدار علمی پس از اتمام همه آثار فلسفی و کلامی خودش، به جای اینکه کتاب اصولی جدید بنویسه، غایت الوصول فی شرح الاصول، شرح مختصر ابن حاجب بنویسه. مؤسسه امام صادق حضرت آیت الله سبحانی در 2 جلد چاپ کرد. اونجا تجلیل میکنه از ابن حاجب کتاب رو و شرح میکنه. این شرحی که علامه حلی رحمت الله علیه مینویسه، چون شرح مختصر ابن حاجب کتاب درسی اهل سنته، در حوزات علمی اهل سنت رواج پیدا میکنه. علامه هر جایی که به شیعه تاخته ابن حاجب، اونقدر لطیف پاسخ داده یا گاهی از کنارش به سادگی گذشته که این کتاب در حوزات علمی اهل سنت ورود کنه. نتیجه این میشه که این کتاب در حوزات علمی اهل سنت در زمان حیات علامه، خیلی مهمه، مثل امروز که چاپ نبوده، در زمان حیات علامه مشهور میشه. کتاب علامه حلی شیعی میشه کتاب درسی حوزات اهل سنت. در درر کامنه ابن حجر میگه شرحه فی غایت الحسن، بهتر از این شرح ننوشته شده بر مختصر ابن حاجب، متداول بین الناس شده. کار به جایی میرسه که بیضاوی قاضی مشهور که کتاب خودش در تفسیر کتاب درسی اهل سنت بوده بیش از 500 سال، سوال میکنه از علامه حلی. عبارت بیضاوی رو نگاه کنید ببینید آیا واقعا اگر کسی به این درجه علمی قبول نداشته باشه این حرفو میزنه؟ این هم در مقدمه غایت الوصول اومده، هم در روضات الجنات اومده، هم در دانشنامه آقا رضی قزوینی قرن 10 نسخه خطیش موجوده در کتابخانه مجلس اومده. عبارت بیضاوی اینه: وقتی ما الان داریم در شیعه عالمی که نوشته های او در اصول فقه، نه ادبیات، در حوزات اهل سنت در ازهر تدریس بشه، وقتی کتاب علامه حلی در حوزات اهل سنت تدریس میشه، محل بحث میشه، بیضاوی در استصحاب در شبهات موضوعی براش سوال پیش میاد. من سوال چیست و جواب چیست و شما رو ارجاع میدم به دانشنامه آقا رضی قزوینی که مال قرن 10 نسخه خطیش موجوده در کتابخانه مجلس، میتونید هم دانلود کنید در سایتش. عبارت بیضاوی رو ببینید. بیضاوی میگه یا مولانا جمال الدین، عبارت رو ببینید، جمال الدین ابن مطهر حلی، یا مولانا جمال الدین ادام الله فواضلک، دعا میکنه انت امام المجتهدین فی علم الاصول. خب تو این فضا ببینید چقدر کار میشه کرد. من خط به خط این غایت الوصول رو بررسی کردم. بعضی جاها مثل تصویب و تخطئه، مثل بحث قرآن، یک گزش های ابن حاجب به شیعه میکنه، ولی علامه حلی دوردست رو نگاه میکنه. این یک نوع صدور دینه، یه نوع تهاجم فرهنگیه. او کاری میکنه که نامه های زیادی از اهل سنت هست که من هرچه کردم آراء بزرگانمون رو نشناختم تا وقتی که کتاب ابن مطهر حلی رو خوندم. وقتی حوزات اهل سنت نیازمند به کتاب شیخ علامه حلی میشه، خب مجبور میشن در برابر عظمت او سرخم کنن. مگه میشه کتاب اصول فقه، نه ادبیات، آدم بخونه
و نویسنده رو کافر حساب کنه. ببینید بسیاری از شبهات به جایی که او پاسخ بده، عملش باعث میشه که این اتفاق بیفته. فرد دیگه شهید اوله. شهید اول که در بزرگان شیعه افراد زیادی گفتن که در تاریخ شیعه مثل او پیدا نمیشه، در قریب به 30 سالگی استاد 70 ساله او از اهل سنت میخواد بهش اجازه حدیث بده. عبارت محمد ابن یوسف قرشی شافعی که سال 758 در سال 758 نوشته و اینجا علامه شیخ شهید اول طبق نظر مشهور قریب 24 سالشه. طبق نظر محقق بزرگوار آقای مختاری 30 و چند سالشه علامه شهید اول، ولی نویسنده در اواخر عمرشه. میگه اجازه دادم، اجازه دادم به کی؟ المولى الاعظم، المولى الاعلم، امام الائمه. راجب خود امامشون نمی، راجب شهید اول امام. امام الائمه صاحب الفضلین مجمع المناقب والکمالات الفاخره جامع علوم الدنیا والآخره شمس الملت و الدین محمد ابن الشیخ العالم ابن مکی. به اون بخش اجازات بهار جلد 104 صفحه 183 بهار رجوع کنید، بخش اجازات اونجا هست، جای دیگه هم اومده. چه کار کرده شهید اول که این طور به او احترام میگذارن؟ بازم عرض میکنم من نمیخوام بگم در بین شیعه و سنی گاهی بی ادبی بی نزاکتی اتفاق نیفتاده، ولی بزرگان رو ببینید. همین امروز اگر فرصت کردن دوستان، کتاب اینم آخرین مثالم باشه، به سوالا میپردازم. بحث خیلی گسترده است، عرض کردم به آقای سعیدی هم عرض کردم که عنوان بحث خیلی گسترده است و بنده هم صلاح نمیدونم که در عنوان حرف بزنم. عنوان کلی بحثی چه گیر نمیکنه. اینطوری ما توی ورودی توی بعضی از جزئیات کردیم، نقدم اگر بکنن معلومه کجا رو نقد کردیم و کجا رو دوستان به ما ایراد گرفتن. ان شاءالله یاد بگیریم، ازتون استفاده کنیم. کتاب جوامع الجامع در تهران که کتاب درسی، اینجا هم همینطوریه دیگه، درسته؟ به مقدمه کتاب جوامع الجامع رجوع کنید. مقدمه جوامع الجامع. میخوام چی عرض کنم؟ میخوام بگم این جریان شیعه انحرافی میگه 50 سال تقریب را افتاده. 50 ساله. مثال های مال 700-800 سال پیش بود. قبل از این هم از سید رضی هم هست، از قبل از او هم هست، بعد از او هم هست. ابن کثیر میگه خانه شیخ مفید مجمع علمی اهل سنته. ابن کثیر که میشناسید، تندرو، سلفی تبار. خب یعنی علامه شیخ مفید دشنام میداده، اینا اومدن خانه‌اش جمع میشدن. در همین جوامع الجامع که کتاب درسیه، میدونید جوامع الجامع بعد از مجمع البیان نوشته شده. خب مجمع البیان خودش چه کتابیه؟ مفتی اعظم مصر وقتی کتابو دید گفت من تأسف میخورم تا الان کتابو ندیدم. این کتاب همه باید در خونه‌شون داشته باشن. مجمع البیان رو مینویسه، در اوج شهرت علمی دسترسی پیدا میکنه به کتاب جارالله زمخشری کشاف. مقدمه جوامع الجامع جلد 1 خودتون برید منزل رجوع کنید ببینید. میگه کسی که خودش مجمع البیان نوشته، قریب به 900 سال کتاب متداوله، کتاب درسی حوزات بوده در تفسیر. امثال آیت الله حسن زاده کتاب درسی تفسیرشون میگن ما مجمع البیان ما اون کتاب درسی خوندیم میشه علامه شهرانی. کسی که در این سطح یک بار کتاب کشاف خلاصه میکنه دلش آرام نمیشه. کتاب دیگری مینویسه اسم جوامع الجامع که الان کتاب درسی. میگه وقتی کتاب جارالله العلامه، هم جارالله تشریفه هم علامه تشریف. جارالله چون زمخشری مجاور بیت الله بوده، میگه به مجاور خانه خدا. علامه کتابی که بیاناتش عجیبه، عباراتش دقیقه، شگفت‌آور، معجزه‌گونه. رجوع کنید ببینید عبارات مرحوم تبرسی رو. دلم نیومد از عظمت این کتاب در تفسیرم یاد نکنم. خب قدیما هم خبر دارید اینجوری نبود که یک کتابی مینویسن نظرشون گاهی عوض میشه بتونن ویرایش کنن، چون چاپ که نمیشد بگن ویراست چندم.
نسخه خطی بود. اگر در نسخه ها اختلاف میشد اهمیت کتاب از بین میرفت. لذا میبینید که نظرشون عوض میشه، کتاب جدید مینویسن. برای اینکه بین میگن این مجمع البیان شهر فلان یه عبارتی توشه، مجمع البیان شهر فلان یه عبارتی دیگه. این کارو نمیکردن. لذا نمیتونه ویرایش کنه مجمع البیان رو. کتاب سومی مینویسه به اسم جوامع الجامع که درش آثار کشاف به وفور دیده میشه. اصلا شما سایه کشاف رو در اون کتاب میبینید با اون تجلیل عظیم. از اون طرفم شما میبینید ملا علی قوشچی با اینکه مخالفه با مبانی خواجه است، در شرحی که به کتاب تجرید خواجه داره اون اولش میگه که اصلا امام اوحد در اسلام لم یصنف فی الاسلام مثل این کتاب. آقا کتاب اعتقادی شیعه نوشته ها، نه کتاب ادبیاتی. کتاب اعتقادی خب همه مباحث اختلافی رو گفته، امامت گفته، نبوت گفته، اسمت گفته. شارحی که گاهی نقدم کرده گفته که من در اسلام مثلشو ندیدم. این ادب اختلاف مال 50 سال نیست آقا. در شرایطی که امروز بهترین وسیله برای جذب اهل سنت به سمت داعش و جریان‌های تندرو تکفیری تحریک اینها به سمت بغض ماست. و خب مسلمه که شما بعضی از کارها رو مثل توهین به مقدسات درجه که اینها درست یا غلط، برادران اهل سنت عمده اهل حدیثشون قائلن خلیفه دوم در مناظره علمی 23 بار پیغمبر رو شکست داده. محدثه لو لم ابعث لبعث فیکم خلیفه دوم. اگر من مبعوث نمی شدم، درست یا غلط به همچین چیزی اعتقاد دارن. جریان نوح ربی وقتی به صورت علنی اتفاق میفته و تشویق میشه، ترویج میشه، دقیقاً مثل تیز کردن یک چاقوی داعشی است. چون انگیزه سازی میکنه برای اون کسی که میخواد با ما دشمنی کنه. عذرخواهی میکنم از اطاله کلام، صلواتی بفرستید تو این 5-6 دقیقه اگه فرصت باشه سوالاتو پاسخ میدم. که بحث رجالی بود و میفرمایین تو بحث رجالی اینا حواسشون هست چه کنه. یعنی اینکه نمیان صحیح بخاری و مسلم رو به صورت کلی رد کنن. میگن صحیح بخاری و مسلم کلا صحیحه، اما مثلا بن باز در حلل ابریزی به اون بخشی که دعوای عزای زهرا و خلیفه رو نقل کرده به اونجا که میرسه میگه روایت مدرجه. روایت مدرج یعنی چه؟ جسارت میکنن برای اینکه جوان‌ترا متوجه بشن. یعنی راوی جمله خودش رو آورده وسط روایت. توجه کردید؟ کل روایت تضعیف نمیکنه که اون کلیت بخاری از بین بره. در ضمن در بخاری فضائل چندانی از اهل بیت نیست. گاهی فضیلتی هم اگر هست دقت بشه علیه ماست. مثل فاطمه بضعة منی که در بخاری هست. فاطمه بضعة منی که در بخاری هست روایت مسوره و او میگه پیغمبر در جواب به اذیت امیرالمومنین معاذالله گفته. توجه میکنید؟ لذا روایات بخاری و مسلم که میدونن ضرری نداره رو سعی میکنن حفظ کنن. میگن یکی دو جاش ضعیفه. کجا ضعیفه؟ اونجایی که معنای مولا رو در صحیح مسلم نزدیک حرف شیعه گفته. میگن این یکی ضعیف. اونجایی که اهل البیت و 5 تن گفته در صحیح مسلم اونجا ضعیفه. این دوتا. در بخاری اون یه جایی که دعوا رو نقل کرده مدرجه، بقیه جاها صحیحه. همین عرض میکنم دیگه. روایت قهر کردن میگه مدرجه. میگه ولم یکن یبایع تلک الاشهر، این جمله رو میگه مدرجه. این یه جمله. میگه آقا اختلاف که پیش می اومد، چون که اونو نقل کردن بین امیرالمومنین از زهرا اختلاف بود. اختلاف بود، حل شد. توجه کردید؟ شما میگید صریح روایت اینه که بیعت نکرد تا از دنیا رفت. میگه این یه جمله رو زهری درج کرده، توضیح زهری. سعی میکنه توجیه کنه. یعنی نه دیگه، میگه اجتهاد کرده. بله من هم با شما هم عقیدم و الان نمیخوام از اونها دفاع کنم، دارم توضیح میدم چی میگن، وگرنه بنده هم قائلم عدالت جمیع صحابه باطله، اما دارم توضیح میدم منش اونها در این بحث این گونه است. میگه عدالت جمیع صحابه اشکالی نداره با اختلاف، مثل 2 تا پزشکی که یکی میگه باید جراحی باز بشه، یکی میگه مثلا باید فیزیوتراپی بشه. توجه کردیم؟ میگه اجتهادش عمل میکنه. کلون یجتهد، هر کی این اجتهاد میکنه اجتهاد میکنه.
خب ما میگیم دیگه، او که اونا مقابل نص نمیدونه که، میگه نصی نیست یا 2 نصه، یا روایت مثلا فرض کنید من اجتهد فقط اخطأ فله اجر و من اجتهد و اصاب فله اجران، خلاصه حلش میکنه با مسئله. البته یه وقتی اگه خدمت شما بودیم مسئله اجتهاد و چجوری به اونها پاسخ بدیم، بنده طرحی دارم فکر کنم میشه پاسخ داد. داشتم عرض میکردم اونا چگونه توجیه میکنن، به این شکل توجیه میکنن، با مسئله اجتهاد تقریبا عمده اختلافات رو سعی میکنن از بین ببرن. قرعه کشی کنم آقا دیگه، فرصت چون محدوده، مگر اینکه عزیزانی که همینی که اومد رو میخونن، نوشتن که هدف تشیع انگلیسی چیست، چه چیزی را دنبال میکند، از ساخت این همه شبکه اجتماعی چه چیزی را دنبال. عرض کنم محضر شما که خلاصه اون چیزی که من میخواستم محضر شما عرض کنم، حاصل ضعف علمی و نداشتن مبانی. تندروهای غیر شیعی مبنا دارن، روی مبنایی کار میکنن که من دیگه فرصت نشد محضر شما عرض کنم. داعش چه مبانی رو از شیعه دزدیده داره تبلیغ میکنه، آدم جمع میکنه، مثل عدالت خواهی، مثل مهدویت، مثل هجرت، اینها رو از شیعه برداشته، در تاریخ اهل سنت سابقه نداره. مبانی وهابیت روشنه، داعش بعضی از مباحث شیعی رو گرت برداری کرده، بعد برای اینکه متهم به تشیع نشه، شیعه هم که نیست، میگه اولین دشمن ما صفویان. اما جریان تشیع انگلیسی مبنا نداره. از کجا مبنا نداره؟ چون مرجع این جریان قائل به ولایت فقیه، ولی با انجمن حجتیه هم ائتلاف داره. خودش کتاب اصول داره، با اخباری مسلکا ائتلاف داره. مگه میشه همه اینا با هم جمع بشه؟ هدف اینها یه چیزه و اختلاف با مسائل سیاسیه. این که شما میبینید مثلا فردی مثل مرحوم آقای شریعت مداری صدر انقلاب، که اصلا ما با مرحوم آقای شریعت مداری صدر انقلاب، مرحوم آقای سید کاظم شریعت مداری، نه اختلاف اصولی داشتیم چندان، نه اختلاف فقهی، یه اختلاف عملی در مسائل سیاسی بود. این جریان شما میبینید اون فرد رو هم شهید قلمداد میکنه. مرحوم آقای منتظری که اتفاقا هم فیلسوفه هم اصولیه، او هم اختلافش با نظام یه اختلاف عملی سر یه مسئله اعدام شروع میشه، به این مباحث اصلا ربطی نداره، او خودش از بزرگان فلسفه است. میبینید که چون مخالف نظام او رو هم ترویج میکنه. اما یه ائتلاف سیاسیه و خطر این جریان همون کاری که دقیقاً داعش داره میکنه. داعش امروز با نشریه دابق برای انگلیسی زبانها و فرانسوی زبانها نشریه‌ای در کلاس A در گرافیک نشریه تولید میکنه برای اروپایی‌ها. برای ما سایت عقیده رو درست کرده که بیش از 1000 کتاب علیه شیعه ترجمه فارسی کرده. برای عربها امثال کتاب مثلا خلافت موعود مثلا، یا عرض کنم خدمت شما که امارت و مسجد الحرام الشبل، یا شروع عقیده واسطیه رو، یعنی تبلیغات گسترده برای جذب ناآگاهان. امروز اتفاقی که داره میفته اینه، جریان تشیع انگلیسی از داخل هیئت‌هایی که بچه مذهبی‌های عاشق سیدالشهدا و محب و نمیدونن چه خبره، اینها میرن مرحوم آیت الله مستنبط رو تجلیل میکنن که واقعا هم جای عظمت و تجلیل داره، بعد کل القطره رو میخوان بپذیرن در شیعه. و چون این جوان هیئتی ندیده، متاسفانه منبرهای ما از نقل فضائل خالیه، از نقل مباحث تاریخی دقیق خالی، معمولا چون ندیده جذب این جریان میشه، همه این بسته رو میپذیره. کار تبلیغی برای اینه، همونطوری که جریان سلفی غیر شیعی داره انجام میده، با رسانه‌های متعدد شروع به تبلیغات میکنه. شما الان در دنیا فکر میکنید آتش زدن خلبان مثلا اردنی خلاف مصلحته، ولی داعش اینو از 2 جهت تبلیغ میدونه. از یک جهت میخواد ترس در دل مخالفینش بندازه، از جهت دوم دورگه های مسلمان اروپایی که اینها همواره تو سری خورن، تو هیچ پست مهمی نمیتونن قرار بگیرن، تو هیچ پست مدیریتی به اونها راه نمیدن،
در حومه شهرها زندگی میکنن، عمدتاً فقیرن، تو سری خورن، درجه 2 محسوب میشن، میگه کار رو به جای رسوندیم که میخوایم انتقام خون شهیدانمون رو بگیریم. و این حس عزتمندی دروغینی که داره تزریق میکنه باعث شده که سیل جوانانی که مثلا از استرالیا، فرانسه، انگلیس به سمت اینا دارن میان. جریان تبلیغات اینطوریه. یکی از شاگردان شیخ زکزاکی میگفتش که میخوام بگم اهمیت تبلیغ اینه. وقت گذشته وگرنه چند تا نمونه از کارهای تبلیغ پیغمبر عرض میکنم تا ببینید برای پیغمبر چقدر مسئله تبلیغ مهمه. یه نکته فقط عرض کنم، در روایات تاریخی اینطوریه، پیغمبر فرمود حتی ابو سفیان بره تو خونه آزاده. اون 6 تا شاعری که خب شاعر در زمان پیغمبر این رسانه، 6 تا شاعری که حجو کردن نبوت منو، خانه خدا رو پردهشو گرفته بودن، بکشید. یعنی که کار رسانه‌ای کرده رو نمیبخشم، ابو سفیان بره در خانه میبخشم، چون کار رسانه‌ای اثرگذاره. شاگرد شیخ زکزاکی میگفت شیخ زکزاکی چه کار میکرد؟ اردو جهادی ایجاد میکرد، میرفت در یه منطقه مثلا سنی نشین، میگفت چی ندارید اینجا؟ اینا که نمیشناختن، خب قیافش مثل علمای دینه دیگه، اونا چه میدونستن کی؟ میگفتن مثلا سقف مسجدمون خرابه، مسجد نداریم، سرویس بهداشتی نداریم، مثلا مسجدمون مشکل. میگفت اینا شروع میکردن به کار، پول جمع میکردن، اونجا رو میساختن، میرفتن. گفتم شما کی هستی؟ از کجا بودی؟ چی میگه؟ هیچی، من شما مسلمون نیستید، اومدم خدمت کنم میرم. اینا یه مدت میفهمیدن این کی بوده. کل قبیله شیعه میشدن برای اینکه این چه کسی بوده. بسیاری از این 5 میلیونی که اومدن تا زاریا حسینیه بقیت الله، یکی از نزدیکان شیخ زکزاکی، من چند روز پیش ازش پرسیدم که قم ساکنه، میگفتش که ایشون مردم میگفتن مردم محل از 180 کیلومتری حسینیه بقیت الله اینا شروع کردن پیاده روی، البته همه از 180 کیلومتری نه، دورترین نقطه. سنی‌ها میادن سر جاده، میگفتن کجا میرید شما پیاده؟ میگفتن یه پسری داشت پیغمبر به اسم حسین، یه غلام سیاهی داشت به اسم جون، همه در رفتن ولی اون غلام سیاه در نرفت. حب اهل البیت پیغمبر و اقتدا به اون غلام سیاهی که گفت، البته جون نگفت ولی خب الان مشهور در نیجریه است که جون گفت امیری حسین و نعم الامیر، اینو واضح گفت، و عمرو ابن جناده، اینا خون حب اهل بیت تو رگشون را می افتادن. بسیاری از اینا تو مسیر شیعه می شدن، پیاده را می افتادن. یعنی اثر تبلیغات آقا خیلی مهمه. اینی که ما نشستیم خبر نداریم که یه وقتی من به عزیزان شبکه ولایت می گفتم که آقا شما چرا انقدر به این شبکه کلمه گیر میدید؟ اینا که شبهاتشون تمسخر خنده‌دار اصلا. آقا برای اینکه اینا تو بعضی از شهرها از بین حتی طلبه ها آدم جذب کردن. یعنی اثر تبلیغات خیلی مهمه رفقا، اثر تبلیغات، چون جامعه ما متاسفانه عریان از این مباحثه. اونی که حرف اول رو بزنه درج میشه در ذهن مردم و متاسفانه الان اتفاق افتاده. الان در اروپا کسانی که تبلیغات میخوان بکنن، بسیاری از کشورها اصلا جمهوری اسلامی نمیگیره کانالهاش. وقتی میخوان معارف شیعه ببینن، وقتی روشن میکنن، شبکه های همین جریانی که شما فرمودید چرا انقدر شبکه دارن رو میبینن و تمام اطلاع اونا از این همیناست. اطلاعات مردم فکر کردین از کجاست؟ از تلویزیون دیگه. چقدر کتابای درسی مگه رو اینا اثر داشت؟ وقت گذشته، من با این صلوات جلسه رو ختم میکنم. فرمایشی بود، عذرخواهی میکنم نشد به سوالها پاسخ بدم. حضور دارم محضر شما، برای اینکه دوستانی که تحمل کردن، میخواستن ما رو تحمل کنن و احتراما به لباس پیغمبر عرایض بی‌ارزش ما رو تحمل کردن، بتونن از مجلس خارج بشن، صلواتی میدم.